اگه گوشی دستت و عاشق طبیعت گردی و میخوای از سفر و گردشی که میری یه ولاگ خیلی خفن اصلا سینمایی بسازی، این ویدیو دقیقا برای خودته. جای درستی اومدی. آره داداش، همینه. خدای حال کردی تصویرا رو، نه خدای این ولاگ رو حال کردی. اصلا عجل نکن، یکی دونه بدونش رو تو این قسمت قراره اصلا موشکافانه، درست گفتم دیگه ها، با حالت موشکافانه بهتون توضیح بدم. امروز تو این قسمت قراره بهت نشون بدم چطوری میتونی با همین گوشی که تو جیبته یه ولاگ خیلی خفن از خودت بگیری که همه کپ کنن، انگار یه تصویربردار با خودت بردی مسافرت. آره حاجی، یه مدت پیش که رفته بودم مسافرت، جاتون خالی، عجب جایی بود، عجب طبیعتی. بعد خودشم این چی میگه؟ بعد خودشم تو روز تولدم بود، اصلا حسابی حال داده آبه. دیدم فضا خوبه، شرایطم اوکی، گفتم یه چند تا حرکت و تصویرم بگیریم که بعدش بیام تو استودیو در موردشون حرف بزنیم و واسه شما این تکنیکا رو یاد بدم. وقتی حرف از ولاگ میشه یعنی فیلم گرفتن فقط تو طبیعت نیست، یعنی داستان سفرت رو روایت کنی از زاویه‌های مختلف و لوکیشن‌ها و شرایط مختلف، ویدیو بگیری تا یه ولاگ پر جزئیات و پر دیتیلی داشته باشی. خب بریم که شروع کنیم. فقط اینو بگم اولش، نکاتی که میگم خیلی زیاد. به نظر من پاشو یه چایی برای خودت بریز، حالا کسایی که قهوه خورن یه کافی، یه قهوه‌ای واسه خودت بریز، یه قلم و کاغذی، یه چیزی بیار که بنویسی، ننویسی یادت نمیمونه، از من گفتن ها یادت نمیمونه. و خیلی خوشحالم میکنه که اول این ویدیو رو لایک کنی و کانالمو دنبال کنی که محتواهای خیلی زیادی در مورد تصویربرداری و عکاسی چه با دوربین چه با گوشی تو کانالم هست. خب بریم سراغ یکی از خفن‌ترین حرکاتایی که اون روز زدم. یه تصویری گرفتیم به اسم فیک درون، یعنی بدون اینکه درون و هلیشاتی داشته باشیم، با یکم خلاقیت و یه مونوپد و یه گوشی با یه حس پرواز از بالا تصویری گرفتیم که عیناً انگاری این تصویر رو درون گرفته. مطمئنم اگه شما هم اینو تستش کنین، دوستا و اطرافیانتون میگن که داداش اون درون تو بده ما هم یه دور بزنیم بیایم. کاری که کردم این بود که گوشی رو وصل کردم به گیمبال، بعد گیمبال رو گذاشتم رو سر مونوپد و از زاویه بالا، یعنی بالا سر سوژه، ویدیو رو گرفتم. اونم موقعی که داشت راه میرفت و منم پشت سرش راه افتادم و آروم حرکت کردم به سمت جلو. نتیجهش چی شد؟ یه شات از بالا تمیز، نرم، با حس پرواز، بدون حتی یه پر درون. ولی وایسا اینجاش جالبه. برای اینکه تصویرم واقعی تر بشه، مخاطبم اونو کامل با پوست و گوشت و جون بپذیره، به سوژم گفتم که یه گوشی دستش بگیره. تو این حالت نمیفته؟ الان میفته؟ آره. تو این حالت گوشی رو دستش بگیره، اول به اون نگاه کنه، بعد سرشو بیاره بالا. تو این حالت انگار با گوشی خودش داره اون درون رو به کنترل در میاره. به همین راحتی. اول یعنی به گوشی نگاه کنه، بعد همون درون مصنوعیمون دیگه به گوشیمون نگاه کنه. یعنی یه سناریو کوچیک ساختم تا مخاطب احساس کنه اون درون واقعی رو داره هدایت میکنه. همین یه نگاه بالا همینطوری تصویر رو باورپذیر کرد و از یه شات ساده یه داستان کوچیک ساخت. اما نکته کلیدی این حرکت اینه که بعضی وقتا یه داستان کوچیک، یه اکت ساده تصویرتو چند برابر واقعی و جذابتر میکنه. لازم نیست هزار تا تجهیزات داشته باشی، فقط کافیه یکم خلاقیت به خرج بدی. خب بریم مرحله بعد،
برسیم به یکی از بخشایی که به نظرم ولاگ رو از حالت خشکی و یه ویدیوی معمولی جدا میکنه. همون چیزی که باعث میشه مخاطب فقط ویدیو رو نبینه، فقط ویدیو رو تماشا نکنه، بلکه از ثانیه به ثانیهش لذت ببره. اصلا اوف. من یه لحظه وسط اون همه سکوت و زیبایی طبیعت نشستم. زیبایی طبیعت یکم فلسفی شد. با خودم فکر کردم که الان چه جزئیاتی، چه چیزایی این دور و برم هستن که ما بیشتر بهش توجه نمی کنیم. همونا رو یه قلم کاغذی همراهم داشتم و همونا رو نشستم و نوشتم و تصویراشون رو گرفتم. از شکوفه‌ای گرفتم که باد ملایمی بهشون میزد و یه حس خیلی خوبی داشت. حتی توی یه پلانی سوژم رو تو بک‌گراند همون تصویر گذاشتم و از شکوفه‌ها دوباره گرفتم و از سوژم گرفتم. از نور خورشیدی گرفتم که از لابلای شاخ و برگ درخت‌ها به دوربینم میزد و به دوربینم فلر میداد و اصلا یه حس سینمایی به تصویرم میداد، اضافه میکرد. از رودخونه‌ای گرفتم که صدای واقعا آرامش بخشی میداد و با ترکیب نور و خورشید که بهش میزد واقعا طبیعت رو معنی میکرد. از تنه درخت‌ها به صورت دیتیل و ماکرو گرفتم که واقعا هیچ کدوممون تو طبیعتگردی به اون ریزی بهش نگاه نمی‌کنیم. از مورچه ها گرفتم که به جز ما موجودات دیگه‌ای هم تو این طبیعت هستن و زندگی میکنن. فقط از طبیعت تصویرهای دیتیل نگرفتم، بلکه از خود سوژم هم تصویرهای زوم گرفتم. از لحظه‌ای که به ساعت روی دستش نگاه میکرد، از لحظه‌ای که بند کفشش رو محکم میکرد، از لحظه‌ای که رد میشد و رد کفشش رو زمین بود، حتی خشخش برگا میومد و همه اینا رو گرفتم. نکته مهم تصویرهای دیتیل اینه که ریتم و ضرب آهنگ ولاگ رو تنظیم میکنم، مثل یه نفس کشیدن بین دو جمله. آره همین. واقعی تر میکنه و پرمعنی تر میکنه. این تصویرهای دیتیلی که مخاطب اون مکان رو واقعا حس میکنه و تصویرهای تو رو حرفه‌ای و سینمایی تر میکنه و مخاطبت از ثانیه به ثانیهش لذت میبره. یه چیزی که خیلی دوست دارم تو ولاگ استفاده بشه، رفتیم رو مطلب سومی. آره. یه چیزی که خیلی دوست دارم تو ولاگ استفاده بشه اینه که از سوژه به سادگی تصویر گرفته نشه. یعنی سوژه رو با اون فضا و اون طبیعتی که هستیم ادغام کنیم و هر دوتاشو توی پلانی بیاریم دیگه، وسطش کات نخوره. منم دقیقاً اون روز همین تصویرها رو گرفتم. یعنی به طور مثال اولش تصویرم رو رودخونه بود، بعد با یه حرکت دوربین به سمت بالا و به سمت چپ و راست، حالا فرق نمی‌کنه، سوژم وارد کادر شد و خودش رو نشون داد. این ورود خیلی طبیعیه، انگار داری داستان رو از دل طبیعت میسازی. حس مصنوعی به ویدیوت و ولاگت نمیده. لازمم نیست از اول تا آخر ویدیوت فقط سوژت باشه. بذار تصویرت نفس بکشه، بذار فضا خودش اصلا داستان رو بسازه و یه ورود حرفه‌ای و سینمایی داشته باشی که از این تکنیک تو سینما هم زیاد استفاده میشه چون یه حس روایت گونه میده. یه تکنیکی که خیلی میخواستم تو ولاگم باشه تکنیک مچکات بود. این که دو تا تصویر جدا رو تو لوکیشن جدا به هم بچسبونمش طوری که انگار یه حرکت متصله و کاتی وسطش نخورده و در حالی که اینطوری نیست. چیکار کردم؟ اولش یه شات گرفتم که از خود سوژه بود، یعنی دوربین رو به سوژه بود و بعد آروم آروم زاویه دوربین رو تغییر دادم به سمت آسمون. بعد یه شات دیگه گرفتم که این بار از آسمون شروع میشد و آروم آروم به سمت سوژه میچرخید. نکتهش اینجاست که این دوتا شات وقتی تو ادیت با هم مچ میشن یه تصویر شیک و حرفه‌ای در میاد. اینجور حرکات ها ولاگ تو از خشکی در میاره و مخاطبت اینو باور میکنه که تو یه آدم خلاقی و به جزئیات توجه میکنی. پس در نتیجه ذهنش درگیر میشه و ولاگ تو حسابی و حرفه‌ای میبینه. یکی از تصویرهایی که ساده است ولی خیلی مهمه تصویر راه رفتن و رد شدن سوژه است. نه برای اینکه گاب پر بشه، بلکه برای اینکه احساس حرکت توی ولاگ بمونه. حس اینکه داستان هنوز تموم نشده، هنوز ادامه داره. اون روزم تو طبیعت چند تا شاید از این تکنیک گرفتم تا لابلای داستانم استفاده کنم. شما هم اگه به ولاگ‌های طبیعت‌گردی نگاه کرده باشین می‌بینین که دوربین یه جا ثابت، انگار چشم مخاطبه و سوژه داره رد میشه، داره راه میره و شما تو این جور ولاگ‌ها حتما تا آخر ویدیو نگاه می‌کنین ببینین اون سوژه‌تون تا کجا راه میره.
تا کجا میرسه دیگه؟ تا کجا راه میره خوب نمیشه. بازم یکی از حرکت هایی که ساختار اصلی ولاگ ما هستن اینه که تصویرایی بگیریم که سوژمون از یه طرف وارد کادر بشن و از یه طرف خارج بشن. این نوع تصویرات و ادیت به ما کمک میکنن با استفاده از این حرکت ها لوکیشن ولاگمون رو عوض کنیم، چون یه جورایی سوژمون داره رد میشه و حس جریان به ولاگ میده و حسابی ساختار ولاگمون رو محکم میکنه. ما چند باری تو قسمت‌های دیگه آموزش‌های دیگه‌مون در مورد حرکت‌های دوربین حرف زدیم. میخوام اینجا بهتون بگم هر حرکتی که یاد میگیرین یه جایی تو گوشیتون تو ذهنتون به یاد داشته باشین که همه جا تستش کنین. شاید یه تصویر خفنی ازش در بیارین. اینجا من حرکت اسلایدی رو تست کردم که قبلا تو آموزش 10 حرکت با گوشی بود دیگه. 10 حرکت با گوشی بود و یه بارم تو آموزش‌های تصویرای باشگاه بهتون گفته بودم. این حرکت رو اصلا فکرشو نمی‌کردم تو طبیعت بتونم یه خروجی خوبی ازش بگیرم، ولی چند باری تست کردم، اشتباه شد، دوباره گرفتم تا اینکه تصویرای خوب ازش درآوردم. و حتما به شما هم پیشنهاد میکنم که تو ولاگ‌هاتون از تصویر اسلایدی استفاده بکنین. کاری هم نداره، فقط کافی از موازات سوژه‌تون نسبت به حرکتی که سوژه به اون طرف داره شما هم همراهش حرکت کنین و از سوژه‌تون تصویر بگیرین. خب اینجای داستان اومدم یه تصویر اکشن بسازم با بازیگری سوژم و یه حرکت خلاقانه ایجاد کنم. اومدم تصویر و دوربین رو از نزدیکی زمین وقتی سوژم داشت راه میرفت از لابلای راه رفتناش دوربین رو حرکت بدم اونور، ولی یه حرکتی بود که اصلا پدرمو در آورد. یعنی اون هماهنگی فلان باید خیلی زیاد میشد که بشه یه تصویر نهایی درست کرد. اصلا مکافاتی بود. بریم یکم پشت صحنه‌شو ببینیم بیاید. بالاخره بعد از تلاش‌های فراوان تونستیم اون تصویری که تو ذهنمون بود رو در بیاریم و شد این. رسیدیم به تصویری که میخواستم از لابلای درخت‌ها سوژه‌مو تو حال راه رفتن بگیرم که این مدل تصویرها چون یه حالت دزدکی داره و از چشم یه شخص سوم انگار داره نگاه دیده میشه، به ولاگمون از فضای دیگه‌ای روایت ایجاد میکنه که مخاطب هم کاملا از فضا میتونه لذت ببره هم از واقعی بودن ولاگت. خب اما رسیدیم به آخر داستان و آخرین حرکتمون، یعنی 10مین حرکتمون. اینجای داستان میخواستم حالت ابرقهرمانی یا اهمیت دادن به سوژه رو تو تصویرم زیاد کنم. به خاطر همین اومدم تصویرهای تیلتاپ و کرین رو گرفتم. این دوتا حرکتم تو آموزش‌های قبلی بهتون گفته بودم اگه یادتون باشه، اگه همراه همیشگی من باشید. و چند تا حرکتم با این روال گرفتم تا داستانمو تکمیل کنم. خب جمع‌بندی. تو این پروژه و تو این سفرم تلاش کردم فقط نگام رو محدود نکنم، بلکه با هر حرکتم یا هر تکنیکی یه روایت کوچیک بسازم. اگه جایی از داستان رو نفهمیدین دوباره ویدیو رو نگاه کنین، یا اگه جایی براتون سوال اومد که این چه جوری شد و چیکار انجام داد تو کامنت ها بپرسین تا بهتون جواب بدم. امیدوارم که این مطلب براتون مفید بوده باشه و یه جایی یا نوشته باشین یا یه جایی سیو کنین یا کانالمو دنبال کنین که تو این فضای شلوغ گمم نکنین. خیلی خوشحال شدم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودین. اگه دوست دارین با گوشی و سپایی ساده تصویرهای خلاقانه بگیرین، پیشنهاد میکنم این ویدیومو از دست ندین. مراقب خودتون باشین. خیلی مخلصیم.